بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که همیشه سلامت باشین، حالتون خوب باشه، در پناه حق باشین. خب عزیزان، خیلیاتون این سوالی میپرسید که آقا چرا ما وقتی مثلا یک مدت نماز میخونیم، مثلا حالا 10 روز، یک هفته، یک ماه، خب سر وقت نمازمون رو میخونیم و خیلی سر حال هستیم، ولی متاسفانه بعد از یک مدت اون حس و حال قبلی رو نداریم، کسل میشیم و نمیتونیم خوب نماز بخونیم. یکی از سوالایی بود که خیلی ها میپرسیدن و همین باعث شد که من انواع انرژی رو خواه رو بخوام توضیح بدم که به چه شکل هستن. البته قبلا یه توضیحاتی دادم در مورد کلیپ های قبلی، ولی خب متاسفانه دوستانی که این سوالات رو میپرسن احتمال قوی اون کلیپ ها رو ندیدن. خب ببینین عزیزان، ما چند نوع انرژی خوار داریم. خب نوع اول به چه شکله؟ انرژی خوارهایی که شکل پیدا کردن، یعنی شدن شبیه اجنه، که من توی یکی از کلیپ های قبلی 3 تاشون رو بهتون گفتم. یعنی اینا دیگه دست و پا دارن، تقریبا یه جورایی هوش دارن، متوجهین، و حتی میتونن صحبت بکنن. این نوع انرژی خوار دیگه کلن ما جز اجنه حسابشون میکنیم. کوتوله هم هستن، همشون کوتوله هم. این انرژی خارا که قبلا تو کلیپ قبلی 3 مدلش رو گفتم به چه شکل سمت شما جذب میشن. مورد دوم، انرژی خار دوم شبیه دود سیاهه، شبیه باده که ما بهش باد جن هم میگیم. کلیپ باد جنی رو که تقریبا فکر میکنم 2-3 ماه پیش درست کرده بودم و نگاه بکنید حتما. نوع دومش میشه همون باد جن که شبیه یه دود سیاهیه، تقریبا شکلهای مختلف داره، اون کلیپ رو نگاه بکنید. نوع سومش به چه شکله؟ اینا همشون هوشمندن، تمام انرژی خارا هوشمندن. نوع سومش شبیه حشراتن. خب اینا به چه شکلن؟ نوع سوم که شبیه حشراتن، حالا یا 1000 پاه، یعنی شما اگه مدیوم باشی یا بعضیا توی خواب حتما میبیننش، شبیه 1000 پاه، شبیه یه ماره، شبیه یه کرمه، خب یا اینکه شبیه سوسکه، شبیه حشراته. احتمال داره شبیه خرچنگ ببینینش، احتمال داره شبیه مثلا یک مگس خیلی بزرگ ببینینش، احتمال داره شبیه مثلا یک پرنده عجیب غریبی ببینینش. البته توی خواب ها. اگر مدیوم باشین، زمانی که دارن از جسم کشیده میشه بیرون، به این اشکال میتونین ببینینش. این شباهت ها رو داره که بیشترینش که حالا سمت انسان ها میاد همون شبیه 1000 پاشه. معمولا اکثرا شبیه 1000 پان یا شبیه یک کرمیه. نوع چهارمش شبیه لژنه، مثلا یه تیکه لژن دیدین، بعد ژله ماننده، سیاه ژله ماننده، بدترینش خیلی سیاه شبیه قیره. حالا نوعای مختلف هم داره که مثلا خاکستری رنگه، باز ژله‌ایه. اینا همه هوشمندن و حالا اینا به چه شکل میان؟ اینی که ژله‌ایه، خب فقط و فقط، یعنی تنها راه ورودش این نوع انرژی خوار اخلاقیات و رفتارهای خودمونه. ما چرا اینقدر روی خودسازی تاکید میکنیم و میگیم کار بکنیم؟ این ژله ماننده به خشم شما، حسد شما، یعنی حسادتی که دارین، خشمی که دارید، هرسی که میخوری، خب افکار منفی، وسواس زیادی به خرج بدی، همه اینا این نوع لژن رو میاره. و به این شکل نیست که ما بگیم فقط یک نوع انرژی خوار میتونه سمت انسان بیاد، نه، هر 4 مدلی که گفتم میتونن بیان، فرقی نمیکنه. انرژی خوارها اصل و اساس اولیشون اخلاقیات و رفتار شماست و این نوع لژنش از 2 روش میاد. یک، باز همون اصل و اساس گفتیم، اخلاقیات و رفتارهای بد شما. مورد دومش مثلا بری دنبال گنج و این چیزا، زمین بکنی،
خب اینا چرا؟ چون از بعد یک ورود میکنن. شما مثلا بری زمین بکنی برای گنج، بری قبرستون رو بکنی، دعا چال کنی داخلش، خب این میاد سر وقتت ورود میکنه. همون دستی که تو این خاک میزنی ورود میکنه تو بدنت. و علل خصوص گفتم که اخلاقیات و رفتارهای بدی داشته باشی. اولش شبیه لژن نیست ولی بعدش شبیه لژن میشه. خب حالا بر فرض مثال کسی که میره توی قبرستون نصف شب دعا چال میکنه یا میره حالا تو این کوه کمر دنبال گنج، خب اینی که میره زمین رو چال میکنه کافیه یه سری اخلاقیاتی داشته باشه که بد باشن، مثل حرص، مثل حسادت، مثل کینه، مثل نفرین کردن دیگران، مثل قضاوت کردن دیگران، مثل غیبت کردن، دروغ گفتن. خب همه اینا هست. قصه خوردن، گریه زیادی، این لژنخوار ورود میکنه تو بدن اون شخصی که داره میکنه. حالا اصلا هیچ کدوم از این کارها رو هم انجام نمیده، نرفته قبرستون دعا مثلا بکنه، نرفته چی کنه، همون اخلاقیاتی که گفتم جذبش میکنید. و حالا مورد اون باد جنشو که اصلا من گفتم میتونیم بریم ببینید فیلمشو. موردی که گفتم شبیه حشراته، اونی که شبیه حشراته این اکثرا از رفتن پیش دعانویس میاد یا دعاهای خوردنی. متاسفانه یه بعضی ها هستن متاسفانه میان مثلا قرآن و استغفرالله برعکس میخونن، یا قرآن پاره میکنه، یا میره مثلا یه سحر و جادویی میگیره که باید توی دشویی بندازه، توی سنگ دشویی هست اونجا میندازه، یا میرن سحر و جادویی با لباس خودشون میگیرن، خودش میره دعانویس رو لباسش سحر و یا برای کسی میزنه، فرق نمیکنه. اسمش تو اون دعاه باید باشه، اگه اسمش نباشه نه هیچ اتفاقی نمیفته، اسمش باید تو دعاه باشه. این نوعی که گفتیم که شبیه هزار پای، شبیه مار، خرچنگ یا یه پرنده های خاصی هن. پرنده هاشون هم عجیب غریبه، یعنی مثلا میبینی پای اون پرنده مثلا سم داره ولی صورت شبیه عقابه، چیز عجیب غریبی هن. اینا شکل گرفتن، از انرژی که میگیرن این شکل رو گرفتن، یا موجودات ماورایی اینا رو میسازن، از انرژی که از اون انسانه میگیرن این موجود رو میسازه که معمولا این هزار پای میاد تو حاله بدن و جسم اصطلاحاً. اکثر این کسایی که دیدید میرن جنگیری میکنن، مثلا شخص میگیرن مندیل دورش میکشن، یا اینکه نه قرآن میخونن، قرآن میذارن رو سرش، قرآن میخونن که اونو از بدن بیارن بیرون. در اصل این همین حشراته هست، همین باد جن است، همون انرژی خاری که شبیه لژن شده، همین 4 مدلی که گفتم یکی از اینایه. و خیلی وقتا دیدین مثلا طرف داره یه نفر رو جنگیری میکنه، خب جن حرف نمیزنه اصلا، خب این انرژی خاره، یا اصلا حرف زدن بلد نیست که بخواد حرف بزنه، سر و صدا میکنه. حالا من کاری ندارم ها، یه عده هست واقعا از بس به خودشون تلقین کردن فکر میکنه جن زده شده از تلقینه ها. جنگیرم میره مثلا 2 تا اینو میزنه و تهدیدش میکنه و یه قرآنی میخونه دوباره تهدیدش میکنه، یهو میبینی یارو شروع میکنه صحبت کردن، از بس تلقین کرده به خودش. و صحبت جن من قبلا توی که کلیپام گذاشتم، دیدین صداهای چه شکلیه؟ اصلا جن که بیاد تو بدن وقتی حرف میزنه صداش با اون انسان فرق میکنه، نباید که اون صدای باشه، اصلا صدای فرق میکنه، کاملا فرق میکنه. خب اگه اون انسان با صدای خودی صحبت کرد این تلقینه، اصلا شک نکن تلقینه. خب خیلی کم، یعنی از 100% شاید 1/3 باد جن باشه، باد جن از این 4 مدل انرژی خاری که گفتم مثلا باد جن باشه، یا اون جنای کتوله باشن
که خیلی کم پیش میاد. پس اکثرا اینایی که با صدای خودشون حرف میزنن و این تلقینه، یه مشکل اصلا روانیه. خب با یه ترفندای کوچیک طرف اصلا حالش خوب میشه. اون جنگیر هم کافیه خودش خسته بشه بگه کردمش بیرون از بدنت. خب طرف هم چون با خودش تلقین میکنه فکر میکنه جن رفته دیگه، در صورت اصلا جنی نبوده، انرژی خار بوده، نهایتش انرژی خار بوده. چون کسایی که با خودشون تلقین میکنن انرژی خار رو جذب میکنن. گفتیم افکار منفی، افکار وسواسگونه، دروغ گفتن، غیبت کردن، همون ترس، استرس، اینا انرژی خار میارن که اکثرا هم همون لژنه میاد. حالا این داستانی که متوجه شدین تا اینجا چند مدل انرژی خار داریم و به چه شکلن، و انرژی خارها رو خودمون، یعنی اصل و اساسش همینه، اصل و اساسش همینه که اخلاقیات بد ما اونا رو جذب میکنه. متوجه شدین؟ و اینا در نهایت برای تو قرین رو میسازن. همین لژنای انرژی که جذب میکنی قرینت ساخته میشه. متوجه؟ بریم فیلم قرین رو ببینید که ساختم، درست کردم تو همین کانال خودم، نه کانالای دیگه. این انرژی که جذب میکنی، تاریکی تاریکی تاریکی، این انرژی خار در نهایت شکل قرین میشه. اینا چیه؟ انرژی خودته که جذب کردی. و به این 4 مدلی که گفتم میگن در اصل اینا جزء انرژی خارها هستن. حالا عموم میگن بهشون جن. خیلی از جنگیرهایی که مدیوم نیستن به اینا میگن جن. نمیدونه دیگه، ندیده، واقعا ندیده. ببین خیلی ها که هستن میگن ما دیدیم، نه واقعا ندیدن. اگه دیده باشه اصلا این چیزی که میگم سری تایید میکنه، چون این کل دنیا هست دیگه، چه فرقی میکنه چه من بگمش یه شخص دیگه ای. غیر ممکنه ندیده باشه. غیر ممکنه وقتی یه نفر انرژی خاری که شبیه 1000 پای تو بدنش ورود میکنه رو تا حالا نبینی. اصلا غیر ممکنه. از هر 10 نفری که مشکل دارن که پاکسازی میکنی حداقل 5 نفرش این 1000 پای تو بدنش ورود کرده و حرکت میکنه. اینا تو بدن حرکت میکنه، اون لژنه هم حرکت میکنه و اینا مخصوصا اون لژنه. الان لژنه رو بگم چون بحث من بیشتر از سر اونه. لژن انرژی بهش میگن. این انرژی خاری که شبیه لژن شده، شبیه قیر میشه و هی کثیف‌تر میشه. بعضیاشون اگه مدیوم باشین یا توی خواب ببینین یا توی برون فکنی تجرد روح، بعضیاشون شبیه سبز خیلی تیره هستن که به سیاهی میخوره. اونایی که خاکستریان اونا تازه ورود پیدا کردن، میگم بعد سیاه میشه، اصلا افتضاح میشه. این کجا میره؟ میره سمت 7 چاکرای بدن شما. چرا؟ چون چاکراها مرکز دریافت انرژی هستن تو بدن و اینا بیشتر اونجا انرژی دریافت میکنن. مثلا میاد سمت قلبت این قسمت و شما قلب درد میگیری، ولی اگه مراقبه انجام بدی به مرور زمان این انرژی از بدنت میکنی بیرون. چرا؟ چون چاکرات داره پاکسازی میشه. همون اصطلاح مراقبه پاکسازی چاکرا برای همینه دیگه، که شما این انرژی خارا رو بریزی بیرون. حالا برای بیرون ریختنش باید بدنتو، جسمت، کالبدت، روحت، حاله بدنت، چاکراهات باید یه خروجی باشه که این بیاد بیرون. خروجی نداری برای این. متوجه؟ خروجی نداری. و با مراقبه انجام دادن مراقبه پاکسازی چاکراها راهو براش باز میکنی میاد بیرون. یه مثال براتون میزنم، شاید دیده باشین. طرف میره جنگیری میکنه، خب، و زمانی که داره جنگیری میکنه طرف مثلا یهو میبینی یکی از چشماش خیلی درد میگیره و میگه جنه اینجا آمد بیرون، یا گوشش درد میگیره، یا نوک انگشت شست دستش یا شست پاش، حتی احتمال داره این ناخونش
ترک برداره یا خون بیاد، یا میبینی از بینیش میاد بیرون، از بینی خون میاد. چرا موقعی که طرف میره حضوراً حالا جن از بدن بیاره بیرون یا باد جن، میگه آقا چشمتو ببند؟ اونی که راحت چشمشو میبنده و شما قرآنتو میخونی و تموم میشه، این باد، این جزء این 4 تا انرژی خاریه که گفتم، یا باد جن یا یکی از اینایی که گفتیم. متوجه؟ اصل جن قبلا گفتم به این راحتی توی جسم ورود نمیکنه. حداقلش بین 5 تا 10 سال باید یه زمین سازیایی بکنه که ورود کنه تو بدن. و اصل جن به این شکل نیست که بشینه چشماشو ببنده و شما شروع کنی قرآن بخونی راحت بتونی بکنیش بیرون. نه، اصل جن اصلا چشمشو نمیبنده، چشماشو گرد میکنه اینجوری. بعد وقتی صحبت میکنه باد، مثلا این یه خانومیه با صدای مردونه حرف میزنه، اصلا صدا یکی دیگه است کلا. و وقتی هم تموم میشه اون شخص اصلا یادش نمیاد چه اتفاقی افتاده، چی گفته، چی شده. حالا بعضیاشون از قبلا گفتم اینا رو، بعضیاشون از یه زاویه دیگه دارن میبینن، جسمشو میبینه، مثل یه 2 تا چشم که اینجا باشه، مثل یه دوربین، جسمشو میبینه که یه موجود دیگه تسخیرش کرده و شما داری اینجا تلاش میکنی اینو بدن بندازی بیرون. بعضیا میبینن. اینایی که دیگه خیلی تسخیرشون خیلی بالاه، درصد تسخیرشون خیلی بالا بوده، اینا میبینن صحنه رو. کالبد اومده بیرون دیگه، داره میبینه، جای این کالبد جن اومده تو بدن دیگه. آره، اگر این اتفاقا نیفته، یعنی این که هیچی نبینه، توی دنیای تاریکیه انگار یا یه دنیای نورانی، هیچی نمیبینه، یهو مثل انگار خواب بیدار میشه، شما بهش میگی جن تو بدنت بودی، حرفا رو زد، اصلا فیلمه رو بهش نشون میدی، تعجب میکنه، میگه نه من نبود، اصلا یادم نمیاد. یه مورد، یا اینکه از یه زاویه دیگه میبینه که اینا درصد تسخیرشون بالای 50%. خب پس متوجه شدین اینا اکثرا باد جن تو بدن میاد یا حرکت میکنه و اینم مستلزم این اخلاقیات بد خود انسانه. حالا طرف در کنارش مشروب میخوره، در کنارش فساد انجام میده، در کنارش یه حرکتی انجام میده، متوجهین؟ راهو برای دریافت این انرژی خار باز میکنه و هر چی کاریو که انجام میده بدتر باشه، انرژی خار بزرگتری میاد، راهو باز میکنه، اون یه چیز بزرگتری میاد. و اکثرا همین لژنه است که درگیرشن. حالا میگه آقا من یه هفته 10 روز نماز میخونم و یهو کسل میشم، نمیتونم. دلیلش همین انرژی خاره که شبیه لژنه. خب شما نماز میخونی، مثلا نماز اول وقت، فرکانست سری میکشه بالا، نماز اول وقت به همین شکله، فرکانس میکشه بالا. وقتی فرکانس اومد بالا، این انرژی خار در بدن شما نمیتونه بمونه، نمیتونه تحمل بکنه. خب دیگه اذیت میشه و راه خروج رو نداره که از بدن خارج شه. خب راه خروج نداره. حالا اونی که در کنار نماز خوندنش روی اخلاقیات خودش هم داره کار میکنه، خب سریعتر چاکراهاش پاکسازی میشه. یا اینکه مثلا 40 روز نماز اول وقت دقیق میخونه، حواسش جمعه، به اخلاق رفتارش حواسش جمعه، چاکراش پاکسازی میشه و انرژی خاره میتونه میاد بیرون و هیچ اتفاقی نمیفته. خب نهایتش شاید 1 روز یا 2 روز کسل بشه، ولی بعد دوباره انرژیش به دست میاد. مثلا میره یه دوش میگیره، یه غسل انجام میده، یه سرکه‌ای میزنه به بدنش، دوش میگیره یا یه صدقه‌ای میده. خب یهو میری بعد این 2 روز سر حال شد و دوباره هیچ، همون نمازشو میخونه، مراقبهشو میکنه، اخلاقش به رفتارهای خودش هست، همون محاسبه کردن خودمون. خب که شب به شب مثلا من امروز چه کارهای بدی انجام دادم، چه کارهای خوبی انجام دادم، خدای منو ببخش بابت کارهای بدم، کارهای خوبم خب خدا را 100,000 مرتبه شکر که تونستم این کارهای خوب انجام بدم.
حواسش به اخلاقیاتش هست، راه رو باز میکنه، این انرژی خار میره بیرون. حالا چه لژن باشه، چه حشرات باشن مثل هزارپا و اینا، چه باد جن باشه، چه اون کوتوله هایی که توی کلیپ قبلی 3 مدلشو گفتم، هر کدوم از اینها باشن، متوجهین؟ خروج پیدا میکنه. حالا یکی نماز میخونه، رو اخلاقیات خودش حواسش نیست، خب، یا اصلا قبل از اینکه نماز خون بشه اشتباهات زیادی داشته. مثلا الان نماز خون شده ولی قبلش اشتباهات زیادی داشته. حالا یا دعا میگرفته، یا اهل فالگیری بوده، یا اصلا کارهای مدام هر روز مشروب میخورده، چی ما هفته 2-3 بار مشروب میخورده، فسادی در کنارش بوده، غیر حلال مثلا بوده انجام میداده. خب حالا اومده توبه کرد گذاشته کنار، اومده نماز خون شده، بعد از یه هفته 10 روز کسل میشه، خسته میشه نماز خوندن، حوصله نداره، نمازاش از حالت اول وقت خارج میشن. خب این انرژی خارای زیادی داشته، احتمال داره هر 4 مدلشو داشته باشه، یا احتمال داره 2-3 مدلشو داشته باشه دیگه. خب این نمیاد رو اخلاقیات خودش بیشتر زوم کنه، متوجهین؟ نمیاد مراقبه پاکسازی چاکرا در کنارش انجام بده، نمیاد صدقه بده، روزانه صدقه بده یه مدت، خب خوابشو تنظیم نمیکنه، تا ساعت 4 صبح بیداره، نمیاد مثلا سر شب چی میدونم حداقل 12 شب بخوابه 4 بلند شه، خوابه رو نداره. خب سیستم بدنش این انرژی خار نمیتونه از بدن بیاد بیرون، چاکراها یا حالا عامیانه میگن مسدود شده، ولی اونجوری تعادل خارج شده، این انرژی خار نمیتونه بیاد بیرون. با خاطر همین طرف دیگه حوصله نماز نداره. چرا؟ چون نماز داره فرکانس خیلی زیادی بهش میده. حالا اگر تحمل کنه، کسل میشه، سری وضوشو بگیره، به زور هم شده خودشو بلند کنه نماز اول وقتشو بخونه، ادامه بده، انرژی خاره در خود کالبد از بین میره، در خود کالبد پودر میشه، از بین میره، مثل آتیش میگیره، انرژی دیگه کلا متلاشی میشه و به راحتی از بدن خارج میشه. به چه شکلی؟ ببخشید اینجوری میگم، یا از طریق ادرار، یا از طریق مدفوع، یا از طریق گریه کردن، یا از طریق جیغ زدن. یهو دیدی مثلا میری توی فضای بازی داد میزنی، جیغ میزنی، خارج میشه. که خیلیاتون نمیدونید، خیلیاتون اینو نمیدونید، توی عصبانیت دیدید مثلا تو خونه یا جایی با کسی درگیر شدی، یه داد بلندی میزنی، بعد از اون یهو آروم میشی. این همون انرژی خاره است که زد بیرون، این همون باد جنه که زده بیرون. یکی از این انرژی خارهایی که گفتیم زده بیرون، یا یهو آروم میشی، بعد یه دقیقه اصلا آروم میشی، میگی من چه کاری بود کردم و اینو دادیش بیرون. این حشرات بعضی که گفتم مثلا 1000 پا و حتی شبیه موشش هم هست، حتی شبیه موش و فیله، مثلا موش سرش ولی شبیه فیله، این شکلیش هم داریم، کوچیکن اینقدر، مثلا اینقدر وقتی میبینی. خب این داستانه. شما باید تلاش کنی این نمازه رو بخونی، کم نیاری، کسل بازی در نیاری. وقتی کسل بشی فرکانست میکشه پایین و احتمال داره اصلا دیگه کلا نماز نخونی، احتمال داره دیگه اصلا نماز امروز میخونی فردا نمیخونی، یا یواش یواش اصلا ترک میکنی. چون این انرژی خار داره تلاش میکنه خودشو بیاره بیرون، کشته نشه، از بین نره، و تو کسل شدی نماز میذاری کنار، این تازه قوی میشه، تو انرژیت میاد پایین، اینم تسلط پیدا کرده و بعد این مدت اصلا نماز کلا ول میکنی، یا حتی مثلا قرآن خوندن هر روز یهو دیگه نمیخونی، یا یه سری کارهای خوب، کارهای خیر که انرژی فول برات میاره، انرژی نور میاره، مثلا صدقه دادن، کمک کردن به دیگران، اخلاق خوب با پدر و مادر، اخلاق خوب با بچه و همسر، این جلوشو گرفتی. اگر انجام ندی جلوشو گرفتی، میذاری فرکانست بیاد بالا که این متلاشی بشه، که بتونه از طریق ادرار و مدفوع و گریه یا داد زدن خارج بشه. متوجهین؟ این داستانشه.
و خیلی وقتا هم هست مثلا اصلا چاکرات به تعادل میرسه. چاکرات تقریبا نه 100% حدودی پاکسازی میشه. وقتی پاکسازی میشه این میزنه بیرون، یهو میبینی دست درد گرفت، نمیدونی داستان چیه، ولی میبینی مثلا یه دست درد گرفت، یه 2-3 روز بعدش سر حال میشی، این زده بیرون، یهو میبینی قلب درد میگیره. خب این همون انرژی خاره است. این انرژی خاره نامصب پیش چاکراها خیلی میان دور بر چاکرا، الان خصوص چاکرای قلب، چون خود قلب یه چاکرای قلب چون کنارش هسته معنویه، خب هسته معنوی هم اینا رو جذب میکنه هر جا باشه. هسته معنوی در اصل همون گوی معنوی یا گوی زندگیه یا گوی حیاته یا محل ورود روحه، همچین چیزیه. اینا میان سمتش و به خاطر همین شاید توی برون فکنی یا شاید کسایی که تجربه زندگی پس از زندگی رو داشتن، پس از مرگ دیدن یه همچین صحنه، یه طرف از توی قلبش لژن داره میاد بیرون، متوجه این لژن میزنه تو قلب بیرون، از اینجا راحت تر هم ورود میکنن هم خروج میکنن از طریق چاکرای قلب. پس متوجه شدین دوستان، هر وقت هنگام نماز یه همچین حالتی بهتون دست داد، نماز رو ول نکن، ادامه بده، یا اینکه برو توی طبیعتی داد بزن اینو بریزیش بیرون، یا اینکه برو یه 2 سرعت انجام بده که خوب عرق بکنی، این انرژی خاره رو دادیش بیرون، متوجه؟ بعد دیگه سر حال میشی، بعد حالت خوب میشه چون میدیش بیرون. اینه دلیلش. خیلی کسایی که میبینین کسلن میرن یه ورزش میکنن، 2 چرخ سواری یا میره وزنه میزنه، اون عرقی که میکنه در اصل انرژی خارشو میده بیرون، متلاشیش میکنه یا میدتش بیرون، بعدش سر حال میشه. سر حالیه مال اونه، چون انرژی خاره از بین رفته، یا خروج پیدا کرده. و اینم بهتون بگم وقتی خروج پیدا میکنه اینجوری نیست بیاد بره پیش یکی دیگه، اینا تو عالم خودشون میرن، یعنی تو دنیای انسانی که نیستش، تو بعد خودشونن. اینم ورودی کرده تو بدن شما، یعنی در واقع توی کالبدها یا حاله بدن خودتونه، تو اون بعد است، تو اون دنیا هست، تو دنیای موازیه، نیست که تو دنیای انسان که بود که میدیدیمش به چشم، تو دنیای انسانی میشد فیزیکی دیگه، فرق میکرد قضیه. پس این داستان انرژی خارا. گفتم ورزش کردن، مراقبه پاکسازی چاکراها، اینکه بری بیرون یه جا دادی بزنی، طبیعت گردی، اینا کمک میکنه شما انرژی خاراتون دفع بشه. مهربونی، خوش اخلاقی، قصه نخوری، چشمت رو مال مردم نباشه، حسادتو به خرج ندی، حرصو به خرج ندی، احساساتتو کنترل کنی، میدونی؟ یعنی بیش از اندازه احساسات بدتو بروز نده، اینطوری الکی روشون کار کن، از بین ببر این احساسات بد توی وجودت، افکارتو آروم بکن. این انرژی خارا خودشون از بین میرن. همین روش تخم مرغ که من یاد دادم، با همین روش تخم مرغ میتونی انرژی خارا رو به راحتی از بدن دفع کنی. همون روشی که قبلا یاد دادم، حالا چند مدل یاد دادم، یکیشون انجام بدی. همین آب قرآن خوندن میخورید، 7 آیت الکرسی میخونی، میخوری، به صورت تم میزنی، این انرژی خار تو وجودت متلاشیش میکنی. ولی این آب قرآن رو حداقل با 7 روز، 2 هفته، 40 روز بخوری، اینو تو بدن متلاشیش میکنی، بین میره، تموم شد. نه اینکه از این بر آب قرآن بخوری از اون بر بترسی، استرس داشته باشی. هی میدون این انرژی خاره و اون انرژی منفی تو براش یه غذاه و وقتی میخوره اون انرژی منفی تو بزرگتر میشه، جای بیشتری رو میگیره، قدرتش بیشتر میشه و اینا هوشمندن. اینو یادتون نره. شما میری آب قرآن میخوری یا قرآن میخونی یا نماز میخونی، ولی از این بر استرس و ترس نکنی یه جن بزرگی منو تسخیر کرده، من میترسم، من فلان، برم دنبال دعا، برم دنبال فال، برم دنبال بابا. این کارهایی که میکنی اون قوی تر میشه و همونم تحریکت میکنه این کارها رو انجام بدی. نکنه من جن فلان اومده، نکنه این پادشاه جنه و خدا نکنه بخوری به طور ایده نویسا دیگه، اینا بدترش میکنن برات.
یه سری دعاها عجیب غریب بهت میدن، جنای بزرگو میارن تو زندگیت. اینا دیگه انرژی خوار بودن دیگه، اونا جنای بزرگو میارن بهت وصل میکنن، خادم سحر میارن، خادم جادو میارن. متوجه این دوستان؟ اینا خیلی مهمه و حواستون به اخلاق و رفتار خودتون خیلی باشه و اینا همه انرژی خوارا مال اینه. اگه یه آدم عصبی هستی و میبینی روز به روز عصبی تر میشی، نه احترام پدر، نه احترام مادر، نه احترام خواهر برادر میذاری، اصلا هیچ، هر روز به جای که بهتر بشی، به جای که سنت میره بالاتر، افتاده تر بشی، مؤدب تر بشه، سنگین تر بشه، طرف میبینی خیلی بد میشه. اصلا این همینه، هی انرژی خارای زیادی رو میاره، آخرش هم مریض میشه. این آدما 100% مریض میشن، 100%. حالا اونایی که تو لول خیلی بدشن احتمال داره مریضای خیلی بد بگیرن، اونایی که نه، لولای پایین ترشن، همیشه پا درد، دست درد، کمر درد رو دارن. بعضیاشون اصلا میگرن میگیرن. متوجهیم؟ در مورد چاکراها من گفتم برین بخونید، برین نگاه کنین فیلماشو. اون احساسات بد، اون احساسات بد هر چاکرا رو ببینید، انرژی خواره هم میاد همونجا، از اونجا تغذیه میکنه دیگه. اینایی که میگیرن میگیرین، سرتون رو فشار میدین، این همه انرژی خواره، همش انرژی خواره. والا 2 شخص بودن، خدا هم خیرشون بده، خیلی پی این قضیه رو گرفته بودن که به دنیا ثابت بکنن، حتی کشورهای دیگه هم رفتن که به دنیا ثابت بکنن آقا ما اصلا اینو داشتیم، در اسلام در طب سنتی اینو داریم. حالا اسمش فرق میکنه، یه چی دیگه بهش میگن. اگر شما میگیری یه انرژیای منفیه که اومده اینجات و خیلی این اشخاص خیلی پیگیر این قضیه هستن. انشالله به امید خدا هم بتونن به ثبت برسوننش، که اگه ثبت بشه یه چیز فوق‌العاده‌ایه، مال طب اسلامیه، نسبت به روایات امام صادق که داشتیم خیلی پیش هستن. مثلا شما اگه قلب درد میگیره، 1 ساعت درد میگیره و خوبه، درسته، ناراحتی قلبی داری، باید بری دکتر، دارو بخوری، حالا هر چی هست انجام میدی، ولی چرا باید این قلب درد بگیره؟ یه بک به خودت بزن. مثلا اون اخلاقیات بد هر چاکرا رو برو نگاه کن، ببین تو اونا رو داشتی. مثلا آدم کینه دوزی بودی، کینه زیاد داشتی، آدمی بودی که به دیگران اعتماد نداشتی، آدمی بودی که اهل شک و تردید و این چیزا بودی، خب همه اینا جمع شده این شده. مردم رو قضاوت میکنی، به هیچ هم اعتماد نداری. کسایی که به هیچ اعتماد ندارن یعنی چاکرا قلبشون مورد داره و 100% تو اون نقطه انرژی خارای زیاده هم میاد. این از انرژی خارها و تاثیراتشون. انشالله موفق باشین. فقط یه نکته دوستان عزیز هست تو این هفته، انشالله کلیپ اون تخم مرغ و این چیزا رو همه درست میکنم براتون. فقط یه نکته، یه کانال تلگرامی زدم، یعنی یه آیدی تلگرام بهتون میدم، حالا اینجا نوشته میشه استاد کاوه ویدیو. کسانی که تجربه خروج از جسمو دارن، حالا چه برون فکنی بوده، چه یک بار مرگو تجربه کردن، چه کسانی که مثلا جن زده بودن و خیلی بهشون سخت گذشته و واقعا دیدن جن‌ها رو، اتفاقات خیلی بدی براشون افتاده، مثال مالی نه ها، واقعا جن رو دیده رفته جادو گرفته، کسانی که دعانویس بودن و توبه کردن، این اشخاص به صورت یه ویدیو برای این آیدی بفرستین، دست ادمینم، اصلا دست خودم نیست این تلگرام، دوربینتون هم این شکلی بگیرید، خب از خودتون یه فیلمی بگیرین کاملا توضیح بدین، به این تلگرام بفرستین. حالا قبلش پیام بدین، خود ادمین این تلگرام خودش باهاتون صحبت میکنه، راهنماییتون میکنه و اگه دوست داشته باشین من توی یوتیوب میذارمش، تجزیه تحلیلش میکنم، همه چیشو میگم، راهکاراشو میگم، مثلا اتفاقی که افتاده نکته نکتهشو میگم که حالا این اتفاق چرا برای شما افتاده تو اون موقعیت، شما اگه یه موجودی دیدی، این موجوده نسبت به دیده شما چیزی که دیدین چه نوعی هست، از چه نژادیه، به چه شکله و چرا برای شما اومده، همه اینا رو کامل براتون توضیح میدم. اگه دوست دارید، چون خیلی توی کامنت ها میگم، بعضیا میگن ما تجربیات خیلی خاصی داشتیم، دوست دارین این تجربیاتتون رو به این تلگرام بفرستین، استاد کاوه ویدیو،
انشالله توی یوتیوب میذارم. حالا اونایی که دوست ندارن تصویرشون هم پخش بشه بگم تصویرشون هم شطرنجی میکنیم، اسمشون هم نمیگه، مثلا خودش هم اسمش نگه، یه اسم مستعاری بگه، هیچ مشکلی نداره. من هستم در خدمتتون. ببینید دوستان، این برای پاکسازی و اینا نیست. خب مثلا پاکسازی انجام نمیدم، این برای همین مسائل تجربیاتتون رو بگین، چون خیلی ها کامنت میذارین و همه جا میگین خیلی دوست داریم تجربیاتمون رو بگیم و مردم ازش استفاده کنن. من در خدمتتون هستم. ان شاءالله موفق باشین. خدا پشت و پناهتون باشه. یعنی